در غسل نمودن اینه که آدم اول سرش رو میشه، خب بعد که شست، بعد از سر شستن بقیه بدن از گردن به پایین اینا همیشه میشه. مستحب اینه که جانب راست رو اول باشه، جانب چپ رو اول باشه. در باب سر شستن همین که شما سرت رو همیشه بوشی کفایت میکنه، در اون چیزی که در همه روایات آمده. حد اقلش اینه، در روایات اینه حد اقلش اینه که 3 مشت آب. از اون اگر کمتر باشه برای سر کفایت نمیکنه. خب در سر کفایت نمیکنه. حالا سابق مردم مثلا اونجا سطل بود، از سطل میگرفتن آب به سر میرفتن. حالا که شما در ریز دوش، زیر دوش میستی و در دوش مثلا بالای سرت یا با دست یا با دوشی که فیکس بالای سر شما اونجا میستی، اول بالای سرت خوب میشویی، بعد بقیه بدن رو میشویی. در بقیه بدن ترتیب نیست، اما مستحب اینه که همیشه آدم به جانب راست استعمال، هر کاری که میکنه آدم جانب راست، در کارهای خیر در جانب راست آغاز بکنه. خب اول جانب راست، بعد جانب چپ را میشویی یا آب میریزی، بقیه بدن را با هم میشویی. این از چیه؟ از غسل نمودن. خب این از این اما این که شما باید 3 بار بشویی این چنین نیست، حداقل 3 بار آب ریختن اینشه. بعد خدمت شما عرض کنم که درباره غسل خدمت شما عرض کنم و وضو، شما هر غسلی که میکنید، غسل جمعه باشد، غسل جنابت، حیض، نفاس، غسل مس میت باشد، این دیگر قبل از او و بعد از او وضو لازم نیست. قبل از این و بعد از اون وضو لازم نیست. اما غسل جنابت غسلیه بله که قبل از او اصلا وضو جایز نیست. متوجه هستید؟ و بعد از اون وضو جایز نیست. غسل جنابت اگر کردید قبل از او و بعد از او وضو جایز نیست. اما بقیه غسل ها که هست، در بقیه غسل ها شما میتونی قبل از غسل وضو بگیری. قبل از غسل وضو بگیری، مثلا غسل جمعه آدم میکنه، قبلش وضو بگیری ایرادی نداره. غسل حیض میکنی، قبل از وضو بگیری ایرادی نداره. غسل مس میت میکنی، قبل از وضو بگیری ایرادی نداره، بلکه مستحب هم هست که قبل از آدم وضو بگیره. اما لزومی نیست. اگر فقط همین که غسل کردی کافی است. غسل جنابت قبل از اصلا وضو نگیرید، بعدش هم وضو نگیرید. همین که غسل جنابت کردی برید نماز بخونید. درست شد؟